سلام، امیدوارم حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام درباره یکی از ساده ترین و در عین حال شگفت انگیز ترین ماده غذایی پروبیوتیک صحبت بکنم که نه تنها میتونه گوارشتون رو متحول بکنه، بلکه انرژیتون رو افزایش میده، پوستتون رو شفافتر میکنه و حال روحیتون رو هم بهتر میکنه. همینطور میخوام درباره فوایدش، مضراتش، انواع پروبیوتیک هایی که میتونید درست بکنید و اینکه چه کسانی منع مصرف دارن برای خوردنش توضیح بدم و همینطور روش درست کردنش رو هم توی این ویدیو بهتون نشون بدم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. این ماده غذایی شگفت انگیز کلمه پروبیوتیک یا کلمه تخمیر شده است. شاید محتویات این شیشه از نظر شما یه ترشی ساده معمولی باشه، در حالی که این کلمه پروبیوتیکه و فرق پروبیوتیک با ترشی تو نحوه تخمیرشه. توی ترشی به خاطر استفاده از سرکه خاصیت اسیدی ایجاد میشه و باکتری های مفید نمیتونن توش زنده بمونن، یعنی خاصیت زنده نداره. ولی توی پروبیوتیک ها به خاطر نحوه تخمیر طبیعی که توش ایجاد میشه باعث رشد باکتری های مفید و زنده میشه که واقعا به بدن ما خدمت میکنن. این باکتری های مفید به سلامت روده ما کمک میکنن، هضم غذا رو راحت تر میکنن و همینطور باعث تقویت سیستم ایمنی بدن ما میشن. هر قاشق از این پروبیوتیک طبیعی مثل یه مکمل زنده برای بدنمونه، بدون هیچ افزودنی، کاملا خالص و دستساز. در واقع پروبیوتیک از دو بخش تشکیل شده. پرو به معنی برای یا به نفع و بیوتیک به معنی زندگی یا زیستن. و پروبیوتیک یعنی چیزی که به نفع زندگیه، یعنی باکتری های مفید و زنده‌ای که وقتی وارد بدن میشن به سلامت روده و دستگاه گوارش ما کمک میکنن. این باکتری های مفید و زنده مثل نگهبانان روده عمل میکنن. باکتری های مضر رو کنترل میکنن، گوارش رو بهبود میدن، سیستم ایمنی بدن رو قوی تر میکنن و حتی باعث بهتر شدن خلق و خو و سلامت پوست هم میشن. این یکی از قوی ترین منابع طبیعی پروبیوتیکه. بدن ما به پروبیوتیک ها نیاز داره چون باعث حفظ تعادل بین باکتری های مفید و مضر در روده میشه. اگر این تعادل به هم بخوره باعث ایجاد مشکلاتی مثل نفخ، یبوست، ضعف سیستم ایمنی و حتی افسردگی میشه. در حالی که خوردن پروبیوتیک ها باعث میشه که التهاب مزمن در بدن کم بشه و جذب ویتامین ها بیشتر بشه. تو دنیایی که پر از فست فود، آلودگی، استرس و غذاهای فراوری شده است، ما نیاز به خوراکی هایی داریم که نه فقط شکممون رو سیر بکنه، بلکه واقعا ما رو درمان بکنه. و این کلمه پروبیوتیک یکی از همون غذاهای نجات بخشه. نه نیاز به سرکه داره، نه نیاز به مواد افزودنی داره، به ساده ترین روش ممکن درست میشه که میتونید با خوردنش سلامتی رو به بدنتون هدیه بدید. خب بریم سراغ درست کردن کلمه پروبیوتیک. خرد کردن این کلمه برای ترشی و برای پروبیوتیک با هم فرق میکنه. شما برای ترشی به هر سایز و اندازه‌ای که دلتون بخواد میتونید خرد بکنید، ولی برای پروبیوتیک بهتره که به صورت نوارهای نازک خرد بکنید. هرچی نازکتر خرد کنیم بهتر و یه نواختر تخمیر میشه. اول ته کلم رو میبریم. 2 تا از برگای رو میذاریم کنار برای اینکه آخر سر لازم داریم. من سطح روی کلم رو با آب و نمک تمیز میشورم، کامل خشک میکنم و بعد خرد میکنم و استفاده میکنم. فواید این پروبیوتیک اینه که چون حاوی مقدار زیادی باکتری های مفید هست، میتونن تعادل روده رو برقرار کنن و مشکلاتی مثل نفخ، یبوست یا سوء هاضمه رو کاهش بدن. همینطور باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه چون حدود 70% سیستم ایمنی ما در روده ها قرار داره و زمانی که روده سالم باشه بدن راحت تر با ویروس ها، باکتری ها و حتی آلرژی ها مقابله میکنه. خب الان وقتشه که بهش نمک بزنیم. من از نمک کلتیک یا نمک صورتی هیمالیا استفاده میکنم چون مواد معدنی بیشتری داره و به تخمیر کمک میکنه. حدود 1 قاشق غذاخوری نمک برای هر 1 کیلو کلم کافیه، نه کمتر نه بیشتر، چون همین نمک قراره به رشد باکتری های مفید کمک کنه و جلوی کپک زدن رو بگیره. حالا کلم رو ورز میدیم تا اندازه نصف لیوان آب بندازه. ببینید داره آب میندازه.
فایده بعدیش اینه که تخمیر باعث افزایش جذب مواد مغذی میشه و وقتی کلم تخمیر میشه بدن راحت‌تر میتونه ویتامین‌های B، C و K رو جذب بکنه که نقش مهمی در جلوگیری از پیری زودرس و بیماری‌های مزمن دارن. خب رسیدیم به مرحله طعم‌دهی و پر کردن تو شیشه. برای طعم دادن یه دونه یا 2 تا حبه سیر میندازیم. میتونید از این فلفل قرمز هم بندازید توش که خیلی مفیده و همینطور یه تیکه هم جینجر پوستشو میکنیم و میتونید یه تیکه یا 2 تیکه جینجر هم بندازید که طعمشو و خواصشو بیشتر میکنه. دوباره با این مواد هم میزنیم که اگر خیلی تند دوست ندارید میتونید فلفل استفاده نکنید. حالا پر میکنیم توی شیشه. این کلم قرمز پروبیوتیک برای افرادی که دنبال کاهش وزن هستند بسیار مناسبه چون کم کالری، پرفیبره و در عین حال سیر کننده است. شعار میدیم که هیچ فضای خالی نمونه. البته شیشه پر نشد، من دوباره باید درست کنم بیشتر که شیشه پر بشه. اگر دوست دارید کلمتون شکیل‌تر، سالم‌تر و قشنگ‌تر دیده بشه، میتونید ورز ندید و بهش آب اضافه بکنید. چیزی از خاصیت پروبیوتیکش کم نمی‌کنه. و همینطور اگر هدفتون درست کردن یه ترشی ساده است، میتونید از سرکه استفاده بکنید، ولی دیگه این خاصیت پروبیوتیک رو نخواهد داشت. چون اگر دنبال کلم پروبیوتیک واقعی با باکتری‌های مفید و زنده هستید که برای گوارش، ایمنی، پوست و روان مفید باشه، نباید سرکه بزنید. فقط باید نمک طبیعی بزنید و کمی صبر داشته باشید. اصلا آب اضافه نیاز نداره. من هنوز آب اینو نریختم، اضافه نکردم. این آب قبلی است. ولی ببینید این کامل آب روشو گرفته. حالا برای مرحله آخر اینو میذاریم برای اینکه کلم‌ها کامل توی آب قرار بگیره و کپک نزنه. روشو تا اونجایی که میتونید پر میکنید که و یه چیز مهمی که حتما باید حواستون باشه اینه که درش رو میبندیم ولی کیپ نمی کنیم. حتی میتونید درش رو نبندید، از یه پارچه نازک استفاده کنید که دورش رو کش بندازید. به خاطر اینکه تخمیر میشه، گازهای تخمیری ازش میزنه بیرون، نباید درش کیپ باشه. اینو 1 هفته میذارید توی جای خنک و تاریک، جایی که 25 درجه سانتیگراد باشه. توی کابینت خوبه. میذارید تا 1 هفته بمونه. توی تابستون 3 تا 5 روز کافیه و توی زمستون 7 تا 10 روز کافیه برای اینکه آماده خوردن بشه. هر روز بهش سر بزنین و وقتی طعمش به ترشی که دوست دارین رسید، یعنی تخمیر کامل شده، میتونید بذارید توی یخچال تا چند هفته یا چند ماه ازش استفاده بکنید. به جز اینکه به سلامتی بدنتون کمک بکنه، میتونه یه مکمل خیلی خوبی در کنار غذاتون تو وعده‌های غذاییتون باشه. منابع پروبیوتیک دیگه‌ای که میتونید استفاده بکنید و یا درست بکنید مثل کیمچی، ماست پروبیوتیک، کفیر، کامبوجا، میزو و تمپه هستن که بعضی‌هاشو میتونید درست بکنید و بعضی‌هاش هم میتونید از بیرون بخرید. و اما چه کسانی باید پروبیوتیک ها رو با احتیاط مصرف بکنن؟ یکی کسانی که تیروئید پرکار دارن و همینطور کسانی که تیروئید کمکار دارن. پروبیوتیک ها در بهبود سلامت روده، جذب یود و ویتامین B12 کمک میکنن که میتونه در عملکرد بهتر تیروئید مؤثر باشه. ولی چون کلم حاوی گواتروژن هست، بهتره که مصرفش زیاده روی نکنن هر دو گروه. اگر در حد متعادل مصرف بشه مشکل ایجاد نمیکنه. و همینطور سعی کنید که با مشورت با پزشکتون استفاده کنید ازش که موردی واسهتون پیش نیاد.
افرادی که روماتیسم دارن ممکنه به غذاهای تخمیری حساسیت نشون بدن، مخصوصا اگر روده نشت‌پذیر یا فلور روده ناسالمی داشته باشن که باعث ایجاد نفخ شدید، دلدرد و تحریک سیستم ایمنی میشه. هرچند خوردن غذاهای پروبیوتیک و تخمیری برای افرادی که روماتیسم دارن مفیده، ولی بهتره که از مقدار کم شروع بکنید، یعنی روزی 1 قاشق غذاخوری شروع کنید به خوردن تا بسنجید ببینید که تو بدنتون چجور عمل میکنه و حساسیت نداشته باشید. همینطور افرادی که فشار خون دارن و یا بیماری‌های کلیوی دارن و نمیتونن نمک استفاده کنن یا نمک کم باید استفاده کنن، میتونن مقدار نمکش رو کم بکنن و یا از نمک‌های طبیعی مثل نمک دریا یا نمک هیمالیا استفاده بکنن. حالا چه کسانی منع مصرف دارن و حتما باید با مشورت پزشک مصرف بکنن؟ کسانی که نفخ شدید دارن، زخم معده فعال دارن و یا بیماری‌های خاص خود ایمنی دارن. همینطور زنان باردار و زنان شیرده کسانی هستن که حتما باید با مشورت پزشک مصرف بکنن. امیدوارم که این کلمه پروبیوتیک رو درست بکنید، از خوردنش لذت ببرید و موقع خوردن یاد من هم باشید. روز و شب خوبی داشته باشین. خدا نگهدار همتون.